سرخط چند گزارش این ساعت تلویزیون آشنای صدای آمریکا. کنفرانس مطبوعاتی رئیس جمهور افغانستان روی موضوعات مختلف من جمله امضای قرارداد امنیتی میان آن کشور و ایالات متحده و انتخابات ریاست جمهوری در راه. په قندار کې د ملکی وګړو په وژنه امریکایی اسکر رابرت بیلز په عمر بند سزا محکوم شوه، خو آیا قربانی کورنۍ دا منی؟ نظریات وزیر دفاع ایالات متحده مبنی بر آمادگی قوای بحری آن کشور در صورت تهاجم نظامی بر حکومت سوریه. او د دسې اداره کیدونکي رباټ پاړه واوري چې د پولیسو سره په ورځنیو کارونو کې عین ماموریت ترسره کولی شي. بینندگان محترم تلویزیون آشنا سلام، امروز 24 ماه آگست سال 2013 می باشد. لینا رزبه هستم و این برنامه را از استودیوی صدای آمریکا در واشنگتن آغاز می کنم. در این برنامه گزارش های متعددی از افغانستان من جمله کنفرانس مطبوعاتی رئیس جمهور افغانستان در رابطه با موضوعات مختلف من جمله انتخابات، واکنش ها به حکم محکمه علیه یک نظامی آمریکایی متهم به کشتار ملکی ها در قندهار و دیگر اخبار جهان را گنجانیدیم که برنامه را با گزارشی از افغانستان آغاز می کنم. رئیس جمهور افغانستان امروز در یک کنفرانس مطبوعاتی بیان داشت که مسوده قرارداد امنیتی میان افغانستان و ایالات متحده ترتیب گردیده و برای تایید آن برگزاری لوی جرگه سرتاسر مردم افغانستان ضروری است. حکومت افغانستان، شورای ملی و مخالفین سیاسی در حد نیستند که به تنهایی موافقتنامه امنیتی را با آمریکا به امضا برسانند. به تفصیل بیشتری موضوع در این گزارش توجه کنید. حامد کرزی رئیس جمهور افغانستان که دو روز بعد به کشور همسایه پاکستان سفر می نماید، در یک کنفرانس مطبوعاتی در مورد بخش امنیتی قرارداد استراتژیک میان افغانستان و امریکا گفت مسوده قرارداد امنیتی تکمیل گردیده است، ولی از نظر هیئت افغانستان در سند یک سلسله مواردی است و کار بالای آن ادامه دارد. اگرچه امریکا خواهش اکتوبر داره، ما باجره نیستیم. اگر این سند در حکومت ما شد درست، اگر نشد رئیس جمهور نو میاد، رئیس جمهور نو و حکومت نوش میتونه که سرش بس کنه و بپذیره یا رد کنه. به گفته رئیس جمهور افغانستان، هر زمانی که جانب افغانستان مطمئن شود در نتیجه امضای پیمان امنیتی به افغانستان ثبات آمده میتواند، آن را به لوی جرگه مردم افغانستان محول می نماید. رئیس جمهور افغانستان در مورد نگرانی های بعضی از گروه های سیاسی گفت دولت افغانستان فعلا در شرایط نیست که به تنهایی بخش امنیتی سند استراتژیک را با آمریکا به امضا برساند. رئیس جمهور افغانستان تایید نمود که آمریکا از افغانستان 9 پایگاه نظامی میخواهد، ولی این مسئله هنوز هم مورد بحث قرار دارد. ولی مسئله اول بر ما امنیت مملکت است، ویره و ای که بفهمیم که آیا افغانستان امی حملاتی که در افغانستان میشه، کی حملات آمریکا چی میدانه، آیا ایره بر افغانستان حمله میدانه یا نمیدانه، که آیا بی‌ثباتی افغانستان جزء بی‌ثباتی نظام خود میدانه نمیدانه. پس با ضمانت های اساسی، ضمانت هایی که به تمام معنا باعث خاطرجمعی ملت افغانستان شما با امریکا کار میکنیم با سطوح مختلف. رئیس جمهور افغانستان تعهد نمود که در انتخابات نه خودش و نه هم اعضای حکومتش را اجازه میدهد که در امور انتخابات مداخله نمایند. وی همچنان تاکید نمود که از هیچ یک از کندیدان ریاست جمهوری افغانستان حمایت نمی کند، بل برای حمایت از انتخابات و مساعد نمودن امنیت انتخابات تلاش می نماید، چون دستان خارجی تلاش خواهد نمود که انتخابات را بدنام نماید، ولی وی به هیچ خارجی و مداخله های ایشان اجازه نخواهد داد. اما رئیس جمهور افغانستان از طالبان مخالف دولتش نیز خواست تا سلاح بیگانه را مانده از طریق رأی خویش کندید مورد علاقهشان را به قدرت برسانند. زمانی که ثبت نام صورت گرفت، کاندیدا شناخته شدند و معرفی شدند، ما به حیث رئیس جمهور افغانستان با بی‌طرفی مطلق و تمام و به تمام معنا فقط و فقط به حیث حکومت افغانستان برای برگزاری انتخابات آزاد و امن کوشش میکنم.
رئیس جمهور افغانستان به روز دوشنبه به دعوت صدر اعظم پاکستان به جمهوری اسلامی پاکستان سفر خواهد نمود. رئیس جمهور افغانستان توقع زیاد دارد که سفرش نتایج خوبی را برای امن افغانستان و مبارزه علیه تروریسم داشته باشد. اما رئیس جمهور افغانستان نظر به تجارب سفرهای گذشته امید چندان زیادی برای کامیابی سفرش را ندارد. به همین دلیل سفر به پاکستان میکنیم، امیدوار هستیم که با درک حقایقی که در دو کشور وجود داره این بار به نتیجه برسیم. امیدوار هستیم، اطمینان ندارم به هیچ عنوان، با امیدواری میریم. امیدوار هستیم که امیدواری ما با یک حقیقت بدل شود به نفع دو کشور. حامد کرزی رئیس جمهور افغانستان در مورد مذاکرات امریکا و حزب اسلامی گفت مذاکرات حزب اسلامی در صورتی که واقع داشته باشد ناکام است و ما آن را ناکام خواهیم نمود. به گفته رئیس جمهور افغانستان این شرم است که گروه ها به خاطر بقا در قدرت با خارجی ها وارد مذاکره می شوند. همایون شعیب، تلویزیون آشنا، کابل. در کنفرانس مطبوعاتی امروز حامد کرزی رئیس جمهور افغانستان روی اهمیت انتخابات و تعهد حکومت به برگزاری آن به شکل شفاف و عادلانه تاکید صورت گرفت. تحلیل موضوعات گنجانیده شده در این کنفرانس مطبوعاتی در مورد انتخابات ریاست جمهوری موضوع صحبت ما با مهمان این ساعت برنامه است، محترم آقای محمد نعیم ایوب زاده، رئیس بنیاد انتخابات شفاف افغانستان از دفتر صدای آمریکا در کابل با ما هستند. آقای ایوب زاده سلام به شما، تشکر از اینکه دعوت ما را به برنامه پذیرفتین. در حالی که تعداد بر این نظر هستند که ممکن رئیس جمهور افغانستان باز هم از یک کاندید به خصوص حمایت کنه، امروز آقای کرزی باز تاکید کرد که از هیچ کاندید حمایت نمیکنه، ولی خواهان محدود بودن کاندیدان به حداقل یا حداکثر 4 تن در این انتخابات شده. برداشت شما از نظریات آقای کرزی در کنفرانس مطبوعاتی امروز در قبال انتخابات چیست؟ بسیار تشکر، سلام خدمت شما و بینندگان عزیز که می دقیقه ما رو تماشا میکنن. در رابطه با ای که جناب آقای کرزی گفتن که اونا طرفدار برگزاری یک انتخابات شفاف هستن و هیچ از کاندیدی حمایت نخواهند کرد، ولی به یک نحوی اونا گفتن که حق رای دادن داره، حق رای دادن به این معنی که اونا در پروسه اشتراک میکنن و به کسی که علاقمند هستن در انتخابات رای میدن. بس حمایت از یک کاندید، ما فکر میکنم هنوز خیلی وقت است که اونا در این مورد میتونستن با جزئیات صحبت کنن، ولی شایعاتی که وجود داره میگن که حکومت کاندید دلخواه خود داره و کاندیدای احتمالی که فعلا هست اینا یک تعداد محدودش از طرف حکومت حمایت میشه و امکان داره که حکومت بیشتر کوشش کنه که کاندیدا به یک نوع یکی از اینا را پیدا کنه و بالاخره انتخاب شه. اما از اینکه آقای کرزی مربوط به کدام حزب سیاسی نمیشه و مجبور است به عنوان رئیس جمهور یک کشور بی‌طرفی خود در حضور رسانه ثابت کنه و اعلان کنه که اونها بی‌طرف هستند و از هیچ کاندید مشخص حمایت نمی‌کنند. بحث دومی بحث مداخله خارجی ها بوده که بله، گرفته از تجربه انتخابات 2009 که یک سلسله مشکلات او زمان پیدا شده بود و یک بار دیگر تاکید کرد که خارجی ها نباید به یک نوعی در پروسه مداخله کنند. این به این اونا نباید در تصمیم گیری ها و نتایج انتخابات اینا بله، مداخله داشته باشند که ممکن یکی از مشکلات پیش بینی میشه. بله آقای کرزی از طالبان هم خواسته که ثبت نام کنند و رأی بدن در این انتخابات، برداشت شما از این موضوع چیست؟ در حالی که باید کارت رأی دهی به این تعداد صادر شود و اینکه طالبان هنوز وارد هیچ گونه مذاکره با حکومت نشدن، قانون اساسی افغانستان را به رسمیت نمیشناسند، به نظر شما حضور اینا در انتخابات میتونه چه تاثیری را روی روند از خود بر جای بگذاره؟ بدون شک سال 2013 سال مذاکره بود بین حکومت افغانستان و طالبان و گروه های مخالف دیگر در کشور که متاسفانه تا هنوز زیاد موفقانه پیش نرفتن و امکان میره که تایی که ما نزدیک به روز انتخابات شیم شد نتایج ما در دست داشته باشیم در بخش مذاکرات بین حکومت افغانستان و طالبان، که خوشبختانه بگوییم که پروسه ثبت‌نام تا نزدیکی انتخابات ادامه پیدا میکنه و فرصتی میمونه به ای که اگر قرار باشه طالبان علاقمند باشن و اونا بخواین داخل نظام بیان و طریق رقابت سیاسی بتونن داخل سیستم شن، ممکن زمین سازی برشون صورت بگیره. اما تا امروز که ما تجربه کردیم در چند نشستی که صورت گرفت، فکر میکنم این مذاکرات تا هنوز نتیجهش مشخص نبوده و مذاکره با گروهی که تعریف نشده در افغانستان و بیشتر با حرکات چریکی و جنگ عملات چریکی میان در کشورمان
برنامه‌ای می داشته باشند و یک نقطه مشخص ندارند برای که با اونا صلح یا مذاکره صورت بگیره. زیاد کامیاب نیست به نظر من. موضوع دیگه که آقای کرزای به نوی را به انتخابات و نتیجه از اون رب داد قرارداد امنیتی بین امریکا و افغانستان است. آقای کرزای گفت ممکنی قرارداد در حالی که کمتر از 8 ماه به انتخابات مانده قبل از انتخابات امضا شود یا توسط رئیس جمهور آینده. به نظر شما این موضوع چه تاثیر روی روند انتخابات، انتخاب رئیس جمهور بعدی و وظیفه و به طور کل روابط بین افغانستان و ایالات متحده که عمدترین متحدی کشور با شمار میره از خود بر جای میگذاره؟ معلوم میشه که هنوز رئیس جمهور و با همکارای بین‌المللیش هنوز به تفاهم کلی نرسیدن که بله. آیا قرارداد به امضا برسه یا خیر. من فکر میکنم در این روزها مشکلاتی وجود داره بین حکومت افغانستان و دوستایی که از کشور امریکا هستن. اگر دید موضوعی که قبلا بحث شده بودی بود که باید زودتر به امضا برسه، ولی ما میبینیم که آقای کرزی بسیار اموتو صحبتاش طوری است که زیاد مطمئن نیست که آیا در زمانی که اینا میباشند در ریاست امضا میشه یا ای که بعد از این کسی دیگه انتخاب شه. بله. فکر میکنم مشکلاتی وجود داره در روابط دیپلماتیک بین حکومت افغانستان و ایالات متحده آمریکا و اینا امو مشکل به یک نحوی اینا بروز دادن که امکان داره که در این دوره امضا نشه. بله. و امکان داره بعد از انتخابات امضا شه. من فکر میکنم اگر قرار باشه که قبل از انتخابات امضا شه میتونه یک تضمین خوب بر امنیت انتخابات باشه، میتونه یک امیدواری را ایجاد کنه برای اشراک مردم در انتخابات. ما بخوایم نخوایم خود 2014 امروز حراس ایجاد کرده در بین جامعه ما و هر کی میگه که بعد از 2014 ممکن وضعیت بدتر شود. خوب است که قرارداد امضا شود و یک تضمین باشه برای امنیت، برای امیدهای مردم، برای که بتونن اونا پای صندوقا برن و در انتخابات را کنن. ما فکر میکنم امضاش به هر نوی قبل از انتخاب بسیار میتونه کمک کننده باشه. ممنون و تشکر از شما آقای یوبزاده از تحلیل که در رابطه با این موضوع برای بیننده‌ها ارائه دادین و از وقتی که در اختیار برنامه ما گذاشتین. تشکر از شما. سوال امروز در صفحه فیسبوک تلویزیون آشنا نیز روی اهمیت نقش حکومت افغانستان در هرچه بهتر برگزار شدن انتخابات و نظریات آقای کرزی در بخش عدم حمایت از یک کاندید واحد بود. تعدادی از شما نظریات خود را در این مورد با ما در میان گذاشته بودید. خانم انگیزه کریمی از کابل نوشته است رئیس جمهور اسامی برخی را برای انتخابات ذکر کرده است و این خود حمایت رئیس جمهور را از برخی از کاندیدان نشان می‌دهد. آقای ارشاد رزخیل از کابل نوشته است نظام طوری است که اگر حمایت از یک فرد نشود او به هیچ پست و مقام مقرر نخواهد شد. شما نیز می توانید با رجوع به صفحه فیسبوک تلویزیون آشنا با آدرس اینترنتی facebook.com/voetvashna نظرت خود را با ما در میان بگذارید و آن را با ذکر نام خود در برنامه بشنوید. همچنان بعد از ختم برنامه تشریک نظر را در بحثی در این صفحه که میزبان آن من خواهم بود روی موضوع انتخابات ریاست جمهوری در افغانستان فراموش نکنید. و خبری از پاکستان توجه کنید. سخنگوی طالبان پاکستانی در اعلامیه بیان نموده است که رهبر این گروه به دلیل استقبال از ابتکار مذاکرات صلح حکومت آن کشور از وظیفه‌اش برکنار شده است. شاهد الله شاهد سخنگوی طالبان پاکستان بر روز شنبه بیان داشت که شورای اجرایی این گروه عصمت الله معاوی را از رهبری این گروه تندرو پاکستانی برطرف ساخته است. وی در اعلامیه بیان داشت که معاوی اجازه نداشت تا به این پیشنهاد حکومت پاکستان پاسخ مثبت بدهد. ولی ماوی با اسوشیتد پرس بیان داشته است که شورای اجرایی قابلیت برطرف ساختن وی را ندارد، چرا که انشاب طالبان پنجابی یک گروه جداگانه می باشد و گروه او مسئول تصامیم خود در این مورد است. برمیگردیم به اخبار مربوط به افغانستان. سرباز آمریکایی که سال گذشته در ولسوالی پنجوایی ولایت قندهار 16 غیر نظامی را به قتل رسانده بود، از سوی محکمه نظامی در آمریکا به حبس ابد محکوم شده است، ولی شهروندان افغانستان خواهان جزای اعدام برای وی بودند. و ایدالا فیضی ساپی خبرنگار تلویزیون آشنا واکنش حکومت افغانستان، مردم و کمیسیون مستقل حقوق بشر را در این رابطه به این حکم محکمه تقدیم می‌کند. محاکمه رابرت بیلز عسکر آمریکایی در ایالت واشنگتن آمریکا و در واکنش به اعلان جزای حبس ابد به وی افغان‌های عام را قانع نساخته است، بلکه خواستار اعدام وی هستند. از سوی هم بعضی از نهادها در افغانستان به این نظر هستند که نظر به قوانین در آمریکا حبس ابد جزای سنگینی است. حامد کرزی رئیس جمهور افغانستان در کنفرانس مطبوعاتی در ارگ ریاست جمهوری گفت اگرچه محاکمه رابرت بیلز خانواده های قربانیان را خوش ساخته نمی تواند و نه هم این فیصله کسان را برگشتانده می تواند که این عسکر امریکایی آنان را کشته اند.
رئیس جمهور کرزی می افزاید اگرچه طرفدار اعدام نیست مگر بر اساس قوانین آمریکا حبس ابد جزای سنگینی است. چیزی که من از امریکا می خواهم این است که دوباره به خانواده های قربانیان مراجعه کنند و زمینه های زندگی خوبی برای آنها مهیا سازند. برای زندگی منابع برایشان بدهند، خانه هایشان را بازسازی کنند و زراعت را برایشان انکشاف دهند تا با زمینه های اقتصادی برایشان خوشی بدهند. مردم عام به خصوص باشندگان کندهار خواهان حکم اعدام برای رابرت بیلز هستند. وقتی 16 نفر به قتل برسانه و دیگه زنده بانه باید کشته شود. بیگناه را کشته. کدام ثبوت هم چیز نیست پیشش بر ناقق آدم هم میکشه. بایده که میام محاکمه شد خودش اعدام شده. کمیسیون حقوق بشر افغانستان میگوید محاکمه باید قناعت منتظرین را حاصل میکرد که نکرده است. رفیع الله بیدار مسئول رسانه های کمیسیون حقوق بشر میگوید امریکا باید جبران خساره خانواده ها را بپردازد. این جزا هم بسیار شدید است نظر به قوانین امریکا. برای کمیسیون مستقل حقوق بشر افغانستان بسیار مهم است که خود افراد متضرر و بازماندگان قضیه واقع قناعت بکنند و قناعت زو باید حاصل شود. صفت الله صافی رئیس مرکز رسانه های حکومت افغانستان میگوید بر اساس قوانین امریکا اعلام حکم حبس ابد جزای بزرگی است، اما در کل باید قناعت خانواده های قربانیان حاصل می شد. باید به این عسکر سخت‌ترین جزا باید داده شود و موقف متضررین، یعنی قناعت متضررین و موقفشان موقف حکومت افغانستان است. جامعه مدنی این محاکمه را غیر عادلانه می داند و می افزاید که به نظر قربانیان گوش فرا داده نشده است. که زینت عامه قربانیان و مردم افغانستان این محاکمه نتانسته قناعت بده. رابرت بیلز 39 ساله سال گذشته در ولایت کندهار از طرف شب از پایگاه نظامی بیرون رفته و در زنکاوات ولسوالی پنجوایی حمله‌ور شد که در نتیجه 16 غیر نظامی که اطفال و زنان در آن شامل بود کشت. این حادثه برای غیر نظامیان از همه دلخراش به شمار می رود. وحید الله فیض ساپی، تلویزیون آشنا، کابل. یک دکتر روانشناس آمریکایی که با کشتن 13 تن از اساکر آمریکایی در مرکز نظامی فورت هود در ایالت تکساس شده بود با حکم اعدام مواجه شده است. هیئت قضایی که متشکل از 13 مقام اردویان کشور بود جگرن نیدال حسن را به روز جمعه در اتهام قتل عمدی و مجروح ساختن 32 تن دیگر در این واقعه محکوم کرد. حسن که یک آمریکایی مسلمان است در این مرکز نظامی در ایالات متحده بر همکاران خود که برای جنگ اعزام می شدند شلیک کرد. انتظار می رود که حکم نهایی علیه این عسکر به روز دوشنبه توسط محکمه ارائه گردد. خبرهای دیگر جهان توجه کنید. وزیر دفاع ایالات متحده شدیداً روی این موضوع تاکید ورزیده است که ایالات متحده باید قوای بحریه خود را در محل تعبیه کند تا در صورت احتمال تصمیم رئیس جمهور اوباما و واکنش نظامی در سوریه با دلیل استفاده از سلاح کیمیاوی این قوا آماده باشند. چک هیگل وزیر دفاع ایالات متحده به خبرنگارانی که به مالزیا همراه با او سفر می‌کردند بر روز جمعه بیان داشت که رئیس جمهور اوباما از وزارت دفاع خواهان مجموعه ای از گزینه ها در صورتی که وی تصمیم به انجام تهاجم بر حکومت دمشق را گیرد شده است. ولی در این زمان مقامات وزارت دفاع بیان می دارند که قوای بحریه هیچ گونه دستوری را برای انجام ماموریت نظامی علیه حکومت اسد تا کنون دریافت نداشته است. محاکمه بوش لای یک سیاستمدار چینایی متهم به فساد اداری به روز شنبه در سومین روز خود قرار داشت. مدعی العموم یک اعلامیه را که بو در ماه اپریل آن را صادر کرده بود قرائت کرد که در آن بو اعلان کرده بود که بیش از 800 هزار دلار از پروژه ایمار ساختمان حکومتی را به حساب بانک همسرش ریخته است. در این اعلامیه بو از اینکه قادر به توقف این سرقت پول و یا بازگردانیدن آن نشده است معذرت خواست. در این محکمه به روز جمعه با موضوعات گنجانیده شده در ویدیوی همسرش را که در زندان وی را مسبب این واقعه خوانده بود رد کرد. انتظار می رود که محکمه حکم نهایی خود را روی این قضیه تا اوایل ماه سپتامبر صادر کند. آنچه از دوران پرمنفعت استخراج طلا تا قرن 19 در افریقای جنوبی باقی مانده است، معادن متروک در اطراف شهر جوهانسبرگ است که حالا روزانه صدها تن به طور غیرقانونی در آن به گشت و گذار می‌پردازند تا اندک طلا را بیابند. با گزارش ایملی یوب، خبرنگار صدای آمریکا، در این مورد توجه کنید.
این مرد به کاوش غیرقانونی معادن می‌پردازد. وی بار توطئه طلا پیدا کرده بود، اما افراد مسلح او را در داخل معدن زخمی ساخت و طلا را از او ربود. وی پس از 4 روز نجات داده شد. عملی خدمات عاجل و وزارت معادن آفریقای جنوبی در این 4 روز در مناقشه بودند که آیا گروه نجات به معدن بفرستند یا درب معدن را با سمنت مسدود سازند. گفته می شود که چنین واقعات نادر نمی باشد. در زیر این وادی مغاره های بزرگ و متروک است که صدها نفر چندین هفته را در آن به جستجوی طلا می پردازند. کاوشگری های غیرقانونی وزارت معادن آفریقای جنوبی را وادار ساخته که مقررات شدیدی وضع کند. وقتی خود وزیر معادن به این ساحه آمد، کاوشگران فرار کردند و شماری از افراد محل دهن به سخن گشودند. ما او نداریم، نان نمیپزیم، لباس های ما را نمیشوییم، کثیف هستیم. ما او نداریم و آنها او فراوانی را به مصرف میرسانند. پروسه زرشویی خریطه های منتقل شده خاک در کنار جاده عمومی انجام مییابد. یک ارزیابی تازه نشان میدهد که استخراج غیرقانونی معادن همساله حدود 68 میلیون دلار را در آفریقای جنوبی هزینه برمی‌دارد. فقر نمیتواند توجیه کننده این جنایت باشد. ما نمیتوانیم مردم را بگذاریم که اقتصاد ما را ضربه بزنند. این کار منافع و اعتماد سرمایه گذاران را نسبت به آفریقای جنوبی متضرر میسازد و ما باید با آن مصممانه برخورد کنیم. اما فقر در این میان نقش بزرگی دارد. زمان آفریقای جنوبی 70% طلای جهان را مهیا می ساخت که حال این میزان کاهش یافته، شرکت های صادرکننده آن مسدود شده و معدنچیان کارشان را از دست دادند. شماری از آنها به کاوشگری غیرقانونی معدن رو آوردند. وضع ما رو به خرابی است، زیرا کدام گزینه ای نداریم، ما رنج میبریم. از زرشویی یک تن خاک شاید 1 گرم طلا به دست بیاید که بعد در جوهانسبورگ به قیمت 35 دلار فروخته می شود. کاوشگران در زرشویی سیماب استعمال می کنند که از بابت حفظ محیط زیست و صحت نگرانی هایی را آفریده است. در اینجا همه روزه مواد کیمیایی زیادی به روش غیر مسئولانه به کار می رود، زیرا آنها چاره ای در زندگی ندارند. ماکومین می افزاید که دستگیری این افراد رای حل نیست، بلکه معادن باید احیا و دوباره تنظیم شود. خصوصا در کاوشگری های سطحی فعالیت به گونه جوامع و کوپراتیف ها مؤثر خواهد بود، زیرا برخلاف معادن عمیق خطرات زیادی ندارد. قرار تخمین در سراسر آفریقای جنوبی 6000 معدن متروک وجود دارد و با وجود دستگیری روزانه افراد، جلوگیری از کاوش غیرقانونی در این معادن کار دشواری است. احمد فاضلامی، تلویزیون آشنایی از صدای آمریکا، واشنگتن. تلویزیون آشنا دریچه شما به سوی جهان، نه تنها در صفحه تلویزیون بلکه در صفحه اختصاصی فیسبوک تلویزیون آشنا، در وبسایت دری با آدرس voanews.com/dari، در یوتیوب با آدرس voa-afghanistan-dari و در صفحه اینترنتی تویتر. تلویزیون آشنا در هر زمان و هر مکان پیوند دهنده شما با جهان. در حالی که به فصل طوفان‌های بحری نزدیک می‌شویم، اداره فضای ایالات متحده آمریکا یا ناسا پلان دارد تا طوفان‌ها را مورد تحقیق قرار دهد که از اقیانوس اطلس آغاز می‌گردند. سوزن پرستو خبرنگار صدای آمریکا در مورد گزارش می‌دهد. طوفان‌ها و تندبادهای موسمی متشکل از امواج بادهای شدید، باران، سیلاب‌ها و ویرانی است. اداره ملی فضایی و بحری آمریکا میگوید طوفان‌های بحری امسال شاید فعال‌تر از حد عادی باشد. ناسا، اداره فضانوردی ایالات متحده آمریکا، این طوفان‌ها را از ساحه فضایی اقیانوس اطلس به ارزیابی می‌گیرد. دو تیاره بدون پیلوت به نام گلوبال هاگ معلومات را جمع آوری می‌کند تا دانشمندان ببینند که طوفان‌های بحری چگونه شکل می‌گیرند. سکات براون، محقق در رشته هواشناسی در ناسا، میگوید این سال دوم است که اداره بررسی طوفان‌های بحری ناسا این مبارزه را آغاز کرده است. آنچه ما واقعا از نقطه نظر ساینس به دنبال آن هستیم، شناخت بهتر نقش‌های مرتبط با محیط و طرز العمل هسته‌ای در تشکیل و شدت گرفتن طوفان‌ها در اقیانوس اطلس است. دو تیاره گلوبال هاگ در ارتفاع حدود 20 کیلومتر که تقریباً دو چند ارتفاع تیارات تجارتی است،
پرواز می کند. همانطوری که در این تجسم و یا تصورات فکری ناسا دیده شده، اسباب و وسایل مثل عکاسی و فیلمبرداری بادها و بارانها از ارتفاع بلند دانشمندان را قادر می سازد تا جزئیات در مورد طوفانها را جمع آوری نمایند. گلوبل هاگ ها ساحه نزدیک طوفان ها را نظارت می کنند تا ببینند که چگونه شرایط ماحول در شدت بخشیدن طوفان ها تأثیر می کند و همچنان سوابق را در مورد خود طوفان ها جمع‌آوری می کند. ناسا می گوید این تیارات از وسایل بسیار پیشرفته برخوردار است. سکات براون می گوید استفاده تیارات بدون پیلوت در این تحقیقات مفید واقع شده است. با گلوبل هاک ما می توانیم تا حدود 28 ساعت پرواز کنیم و چون تمام دانشمندان و کارمندان روی زمین هستند ما به سادگی می توانیم ساعت کاری خود را تعویض کنیم به این معنی که ما می توانیم به فاصله های بیشتر برویم و یا بیشتر در ساعت طوفان باقی بمانیم در مقایسه با تیاره های با پیلوت. دانشمندان سوابق به دست آمده را عمیقا مطالعه می کنند، اما براون می گوید آنها پس از یک ارزیابی فوری معلومات را مورد استفاده دیگران قرار می دهند. بنابراین بر علاوه سرعت و مسیر باد ما همچنان به حرارت محیطی آن علاقمند هستیم، بخصوص در مورد چیزی که لایه یا طبقه هوای صحرایی نامیده می شود. این یک هوای بسیار گرم خاک‌آلود است که از آفریقا نشأت می کند. این تحقیقات از تاریخ 20 ماه آگست تا 23 ماه سپتامبر دوام می کند. نجیبه خلیل، تلویزیون آشنای صدای آمریکا، واشنگتن. و حال نظری میاندازیم به جهان تکنولوژی. شما شاید راجع به عینک گوگل شنیده باشید که در این اواخر به نمایش گذاشته شد و نسبت به سایر عینک ها خصوصیات جالب و فوق‌العاده دارد. به این عینک لقب کمپیوتر پوشیدنی نیز داده شده است. جورج پوتیک خبرنگار صدای آمریکا در مورد گزارش دارد که از همکارم میشنوید. بیشتر تکنولوژی عینک های گوگل با نوع تلفن های پیشرفته پیوند خورده است، اما محققین گوگل خواستند از طرز غیر پیش بینی شده آن را استفاده کنند. کریس دل مدیر ارشد بخش روابط در کارسازی عینک های گوگل است. عینک گوگل کوچکترین نوع کمپیوتری است که در چوکات سبک درست شده است و بسیار به راحتی برای چشم قرار می گیرد و تجسس و شریک ساختن جهان اطراف شما را آسان تر می سازد. چوکات عینک صفحه ویدیو یا کامرا دارد که به طور بی سیم از طریق تلفن همراه به اینترنت وصل می شود. اما عینک گوگل اصلا چی کار کرده می تواند؟ یک سؤال میلیون دلاری است، حدس می زنم. با تردد که عینک گوگل چطور مورد استفاده قرار میگیرد یا نمیگیرد و چطور مردم در برابر آن عکس العمل نشان خواهند داد، گوگل تصمیم گرفته است که داوطلبان را برای امتحان این عینک در فهرست بگنجاند. هدف آن این است که مردم با استفاده از آن با نوآوری آن را مورد استفاده قرار دهند و باعث آن شود که اپلیکیشن های بیشتر برای آن درست شود. ما در فیلم بعدی می خواهیم عینک و کامپیوترهایی که پوشیده می شود درست کنیم. دل میگوید یک فرد به طور اوسط تلفن اسمارت یا ذکی را بیشتر از 150 بار استفاده می کند و عینک گوگل دسترسی به تکنولوژی را سریع‌تر می سازد به خاطر که به طرز جواب صدا کار می کند. این آله با انگشت زدن در بغل آن روشن می شود. وقتی شما بگویید خب عینک پرده ویدیو چندین انتخاب را نشان می دهد به شمول فیلمبرداری، فرستادن پیام و جستجوی راه. عینک گوگل صدا را از طریق امواج منتقل می کند. کامرای متوسط به اندازه 5 مگاپیکسل دارد و تصویرگذار مانند صفحه آیفون است. سید روزنبلد نویسنده ارشد نهاد خبررسانی سینت می گوید جالب است کارهایی که بر اینترنت ارتباط می گیرد بدون استفاده از دست انجام شود، اما پوشیدن عینک می تواند توجه زیاد را جلب کند. آنها کار جالبی با تکنولوژی نمودند، اما در قسمت برقرار ساختن روابط اجتماعی راه درازی پیش رو دارند. روزنبلد میگوید قدرت واقعی آن در بین مردم عام امتحان خواهد شد. فکر میکنم امتحان واقعی عینک گوگل موقعی رفتن به جاده است، موقعی که حد اوسط مردم با شخصی که عینک گوگل به چشم دارد چه طور برخورد خواهند نمود. شرکت گوگل میگوید این نوع کامپیوتر است که به چشم گذاشته می شود و به سیستم اندروید گوگل کار می کند. قرار است شروع سال آینده به بازار عرضه گردد. ژیلا ناصری، تلویزیون آشنای صدای آمریکا، واشنگتن.
و باغ وحش ملی در شهر واشنگتن شاهد شادمانی خاصی بود. در این باغ وحش نوزاد پاندا در شام روز جمعه متولد شد. به دلیل کوچک بودن جسه این نوزاد پاندا، کارمندان باغ وحش از حامله بودن مادرش میشانگ آگاه نبودند. تا زمانی که این پاندا به دنیا آمد، این پاندای بزرگ سال گذشته نیز نوزاد را به دنیا آورده بود که بر اثر ابتلا به مرض جیگر و عدم انکشاف ششها درگذشت. پاندا یکی از جمله حیوانات است که در جهان نسل آن رو به انقراض نهاده و تنها تعداد اندکی از آن در برخی از کشورها تحت تدابیر نظارتی جدی پرورش داده می شود. و با این خبر و گزارش در ختم بخش دری برنامه این ساعت قرار گرفته ایم. تا برنامه دیگر، خدا نگهدار.